سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حال دلتون خوش باشه و هر آنچه که در دل دارید به بهترین شکل ممکن براتون اتفاق بیفته. و خوبه که یاد بگیریم وقتی یه نفر بهمون احترام میذاره و روی خوش نشون میده، در واقع داره انسانیت خودش رو به ما نشون میده. اگه بدیها و اشتباهاتمون رو به رخ ما نمیکشه، مفهومش این نیست که اون فرد متوجه چیزی نشده و در واقع داره با این کارش به ما یاد میده که چطور میشه برای انسان بودن تلاش کرد. پس خوبه در لابلای روزمرگی هامون یاد بگیریم چطور خودمون رو به یک انسان خوب، به یک انسان واقعی تبدیل کنیم. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت تغییر شغل و مکان، تحصیلی، مهاجرت، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما داره. گر ز دست زلف مشکینت خطایی رفت، ور ز هندوی شما بر ما جفایی رفت. برق عشق ار خرمن پشمینه پوشی سوخت، جور شاه کامران گر بر گدایی رفت. در طریقت رنجش خاطر نباشد می بیار، هر کدورت را که بینی چون صفایی رفت. عشق بازی را تحمل باید ای دل پای دار، گر ملالی بود و گر خطایی رفت. گر دلی از غمزه دلدار باری برد، ور میان جان و جانان ماجرایی رفت. از سخنچینان ملالت ها پدید آمد، ولی گر میان همنشینان ناسزایی رفت. عیب حافظ گو مکن واعظ که رفت از خانقاه، پای آزادی چه بندی گر به جایی رفت. خب دوستان، باید بگم در این غزل حافظ میگه کاری هست که انجام دادی و در این لحظه باید به فکر جبران اون باشی. مطمئن باش هیچ بیگناهی سرش بالای دار نمیره. حافظ هر جور و جفا که از زلف سیاه و خال هندوی یار بهش رسیده متعلق به گذشته میدونه. در شیوه زندگی حافظ رنجیدن از دیگران وجود نداره و معتقده با صفا کدورت‌ها از بین میره. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما بهتره که در زمان حال زندگی کنید و به آینده امیدوار باشید. قصه گذشته رو نخورید. فکر غم و اندوه گذشته دردی رو دوا نمی‌کنه و با غم‌های گذشته حال و آینده‌تون رو خراب می‌کنید. اگر کدورت و ناراحتی بین شما، دوستانتون و نزدیکانتون پیش اومده، سعی در رفع کدورت بکنید که گذشت صفت مردان بزرگ هست. از صحبت‌های تند و تیز دوستانتون نرنجید، حتی اگر به شما ناسزا بگن، و از افرادی که سخنچینی میکنن سعی کنید دوری بکنید که باعث ناراحتی و رنجش خاطر شما میشه و ملالت‌های زیادی رو در زندگی به همراه خواهد داشت. اتفاقاتی که در گذشته افتاده و شما نمیتونید تغییری در وضعیتش داشته باشید، بهتره در صدد جبرانش باشید. نگران این اتفاقات نباشید. اگر گناهی رو به گردن شما انداختن، مطمئن باشید بیگناهی شما ثابت میشه و با صبر و شکیبایی میتونید نسبت به همه اینها موفق بشید.
دوستان، در مورد شخصی که به شما نزدیک هست، ممکنه از دوستان نزدیک شما باشه، ممکنه شریک احساسیتون باشه. حافظ میگه اون شخص به شما علاقه‌مند هست و محبت داره به شما، اما شما نسبت بهش بی‌محبتی میکنید و در واقع اون شخص تحمل بی‌محبتی های شما رو نداره. بهتر دست از این آزار و اذیتتون، دست از این ناراحتی هایی که براش ایجاد میکنید بردارید که این آزار دادن موجب دلسردی و بی‌محبتی اون شخص نسبت به شما خواهد شد. دوستانی که نیت کاری یا نیت تحصیلی داشتن، باید بگن در زمینه‌های کاری، علمی و تحقیقاتی اتفاقات خوبی براتون میفته و در واقع موفقیت‌هایی رو برای شما رقم میزنه در این زمینه، به صورتی که این اتفاقات انقدر برای شما خوب خواهد بود که در واقع هم باعث انگیزه گرفتن یه سری افراد و دوستانتون میشید، هم حسادت خیلی ها رو برانگیخته میکنید که در واقع نسبت به شما، نسبت به کارهای شما و نسبت به اتفاقاتی که در زندگی شما افتاده کنجکاو میشن که چطور شما تونستید به این موفقیت ها دست پیدا بکنید و شاید حتی یک سری افراد به دنبال ضربه زدن به شما هم باشن. حافظ میگه مدتی از عمرتون رو، مدتی از جوانیتون رو به بطالت گذروندید، اما بهتره از الان به بعد وقت رو گرانبها بدونید، غنیمت بدونید و از خدا بخواید که شما رو در دریای عشق و محبت غرق بکنه، شما رو در موفقیت هاتون کمک بکنه. قصه کم و زیاد دنیا رو نخورید، خودتون رو دچار غرور و خود بزرگ بینی نکنید. درسته که اتفاقات خوب و مثبتی در زندگی شما رخ میده، اما فکر نکنید فقط و فقط این اتفاقات ثمره تلاش شما بوده. مطمئن باشید که اگر نگاه خداوند به شما نباشه، اگر کمک خداوند نسبت به شما نباشه، شما قدم از قدم بر نمیدارید و هیچ کدوم از این اتفاقات خوب برای شما نخواهد افتاد. پس بهتره با ریا، با غرور و تکبر رفتار نکنید و بدونید که قطعاً خداوند در کنار شما خواهد بود و به شما کمک میکنه. دوستان، در مورد نیتی که دارید، حافظ داره بهتون توصیه میکنه که میانه روی و تعادل رو در این مورد برقرار بکنید، در نظر داشته باشید و بدونید که نیتی که دارید نیت خوبی هست، اما نباید ظاهر سازی بکنید، اما نباید تظاهر بکنید. حتی اگر در راهتون با شکست مواجه شدید، خودتون رو سرزنش نکنید و جوری جلوه ندید که براتون شکست اتفاق نیفتاده و از این شکست ناراحت نشدید. اصلا موضوع مهمی نیست. ناراحتی و شکست بخشی از زندگی هست و همه اینها شما رو قوی تر میکنه تا بتونید مصممتر قدم بردارید تا به پیروزی نهایی نزدیک بشید و دست پیدا بکنید. دوستان، اگر نیت مسافرت داشتید، باید بگم سفر در حال حاضر به صلاح شما نیست و اگر نیت ازدواج و طلاق داشتید، باید بگم هم ازدواج هم طلاق صورت میگیره و براتون اتفاق میفته. برای خرید و فروش هم باید بگم برای فروش بهتر دست نگه دارید، اما موقعیت برای خرید براتون فراهمه و میتونید خرید رو انجام بدید. و موضوعی که در انتهای غزل حافظ داره بهش اشاره میکنه اینه که در خانواده شما به شما توجه میشه، اما خیلی اوقات شما نسبت به افراد خانواده، نسبت به مسائل و مشکلاتشون بی توجه هستید. بهتره کمی توجه بیشتری داشته باشید و سعی کنید طوری رفتار بکنید که اطرافیانتون از شما رنجش خاطر نداشته باشن، از شما ناراحتی به دل نداشته باشن. به پدر و مادرتون محبت کنید، بهشون توجه بکنید و بدونید دعای خیر پدر و مادر در حق فرزندانشون قطعاً عملی خواهد شد. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. اگر این چنل ذره‌ای به خوب شدن حالتون کمک میکنه،
فارغ از این که فالی که گرفته شد با نیت شما مرتبط بوده یا نه و از اونجایی که این چنل متعلق به شما عزیزان هست، بهترین و راحت‌ترین کاری که میتونید بکنید تا به من انگیزه و انرژی مضاعف بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما خیلی خیلی برای من با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارم.